زخمهای دلت را به او بسپار، فقط کافی است باورش داشته باشی. رضا ابراهیمی هستم، عرض ارادت خدمت همه شما خوبان و فرهیختگان. دوستان گرامی، ابتدای عرایض لایک و سابسکرایب یادتون نره. ما سوالی رو داریم، سوال تکراری و تمام نشدنی. این سوال تکراری و تمام نشدنی دوستان گرامی این هست: من کجا رو بگردم؟ کجا رو حفاری کنم؟ کجا رو کاوش بکنم؟ یک سوالی که جوابش چندین کتاب هست، اما به صورت بسیار کوتاه، مفید و مختصر پاسخ این سوال رو میدم. ببینید، وقتی دوستی، وقتی عزیزی میاد عنوان میکنه من کجا رو بگردم، یعنی سوال کلی رو مطرح میکنه. برای پاسخ دادن به این سوال کلی بایستی مناطق رو دستبندی کرد. اولین مکانی که شما بایستی به دنبالش باشید و پاسخ سوال این که کجا رو بگردم این است که مکان نامی رو بگرد. مکان نامی رو بگرد، جایی رو بگرد در مکان نامی که منبع آبی داشته باشیم. پس کجا رو بگردم؟ مکان نامی. مکان نامی یعنی چی؟ یعنی مکانی با نام شاه، مکانی با نام شهر، زر، زرین، گنج، مثل کوه گنج، غار گنج، مثل شاه کوه، مثل کوه شاه جهان، مثل جوی زر، مکانهایی که شاه داشته باشه، شهر داشته باشه، سلطان داشته باشه، پیر داشته باشه، خاتون داشته باشه، بابا، بی بی، شاهزاده، خدمتون عرض بشه که شیخ، سید، آقا، قدمگاه، صومعه، مکان نیایش، درختان نخبند، مکانهای نیایشگاهی، امامزاده های فعلی، بس امامزاده هایی که میاد، درون چارچوب امامزاده رو کلن بگذارید کنار. امامزاده ها، خدمتون عرض بشه که مواردی که بایستی بگردید فراوونه، اما این مواردی که عرض کردم به انضمام مکانهایی که در اون مکان نامی شما چی داشته باشید؟ منبع آبی داشته باشید، مثل چشمه، چشم زرین، زرچشمه، خدمتون عرض بشه چاه داشته باشید، چاهی که پیشوند یا پسوند مهمی رو داشته باشه، خدمتون عرض بشه که رود مهم، شاه رود، رود شاه، آبنباری با پیشوند یا پسوند بسیار مهم. در هر حال دوستان گرامی، کجا رو بگردم؟ بایستی دنبال مکان نامی و بعد مکان نامی به دنبال مکانی که در اون مکان نامی شما منبع آبی رو دارید. چرا؟ چون در باستان حمل آب براشون مشکل بود و می اومدن در پیرامون اون منبع آبی. حالا اون شاه 350، 750 تا 1 کیلومتر در اون شعاع چشمه ها می اومدن یک بارگذاری رو انجام می دادن، یا یک تدفینی رو انجام می دادن، یا یک دفینی می گذاشتن، یا نزورات رو اونجا می گذاشتن، یا اموال اون شخص زمان تدفین رو اونجا می گذاشتن، یا یک شیئی رو می خواستن پنهان بکنن و شبه قبری رو اونجا می گذاشتن. در قبرستان های نامی ما این موارد رو داریم، در صومعه ها، دیر ها، کنیسه ها، کلیسه ها، و خدمتتون عرض بشه صخره های نامی، آتشکده ها و درختان نخبند مکان هایی هستن که شما بایستی در اون مکان به دنبال یک
مورد خاص باشید و اون مورد خاص رو با پیدا کردن استارتر به راحتی میتونید پیدا بکنید و بهترین وسیله دوستان گرامی برای کاوشگری فقط و فقط دازینگ هست. چرا؟ میتونید سیستم های میلیاردی هم تهیه بفرمایید که اسامی اونها رو معذورم از بیان اونها، اما بهترین وسیله برای کاوشگری دازینگ هست. وقت گرانبهاتون رو نمیگیرم، مثل همیشه دعای همیشه امضای خدا پای تمام آرزوها و رویاهای شما خوبان. لایک و سابسکرایب یادتون نره، به دنبال تفسیر عکس نباشید و هر شخصی که عکس شما رو تفسیر بکنه اون یک بی سواد بلفطره و کلاهبردار هست. رضا ابراهیمی هستم، بدرود.